خب برگشتیم بریم ویوست خودمون رو با هم بنویسیم. کجا بود؟ توی کد ها باید باشم. بریم کد هامون، میام بخش ویوز و خب دیگه این ویو ها رو نیاز ندارم، کامنت میکنم. میام اینجا میگم که from rest framework dot ViewSet بیاد ایمپورت کنه برام مدل ViewSet رو. بعد حالا ببینید این دوتا ویوی آرتیکل میتونن توی یک ویو قرار بگیرن. حالا اینا هم دوتا نیستن، 5 تا. لیست رو داریم، کرییت رو داریم، ریتریو داریم، آپدیت داریم و دیستروی، میشه 5 تا. این 5 تا میتونن توی یک ویو باشن، این یکی 5 تا هم توی یک ویو مرتبط با هم. حالا با اینجا شروع میکنم، من اینو کامنتش میکنم، میام یک کلاس آرتیکل ویو به این شکل می نویسم، البته آرتیکل ویو ست به این شکل. بعد از مدل ویو ست ارث بری میکنم. بعد میتونم بگم که مثلا کوئری ست میخوام، کوئری ستی که برای همشون استفاده میشه همین باشه. سریالایزر همشون یکی بود، پس سریالایزرشون هم این باشه. سر بحث پرمیژن ها یک کوچولو به مشکل برمیخورم، چون ببینید این دوتا ویو لیست کردم و کرییت کردم پرمیژنشون is staff or read only. از کجا میگم؟ چون توی کانفیگ اگه برم تو بخش ستینگ میبینم که پرمیژن دیفالت هم توی DRF ببینم کجا بود، اینجا بود، is staff or read only. ولی خب دومیه که میشه ریتریو و آپدیت و دیستروی هم is staff or read only رو داره و هم is alter or read only رو، یعنی دوتا پرمیژن داره. خب اگه من بیام اینو بدم بهش، خب این بالایی به مشکل برمیخوره که نمیخواد is alter or read only رو داشته باشه. اگه is alter or read only رو پاک کنم، این پایینه به مشکل برمیخوره چون اینو میخواست. خب چیکار کنم؟ جلسه بعدی بهتون میگم.